گاهی توی تاریخ گروه‌هایی ظهور میکنن که اندازه واقعیشون کوچیکه، اما سایه‌ای که روی دنیا میندازن به اندازه یک امپراتوری بزرگه. حشاشین، یا بهتر بگیم نزاریان اسماعیلی، از همین گروه ها بود. سازمانی که اسمش با راز، ترور، ایمان و افسانه گره خورده، ولی پشت چهره افسانه ایشون یه چیز مهمتر وجود داشت. اونا شاید اولین سازمان امنیتی مدرن تاریخ بودن، با ساختار، آموزش، رمز، شبکه، عملیات و تفکر استراتژیک. توی این ویدیو ما از سراغ افسانه ها میریم، نه قصه های 1001 شب. ما میریم سراغ یه چیز واقعی تر و ترسناکتر. حشاشین، اولین سرویس اطلاعاتی امنیتی مدرن جهان. توی قرن 5 هجری ایران در آستانه یه انفجار بزرگ بود. کشور بین 3 نیروی بزرگ گیر کرده بود: قدرت نظامی سلجوقی‌ها، رقابت‌های مذهبی و فرقه‌ای و بحران مشروعیت توی خلافت عباسی. توی همچین فضایی کوچکترین عقیده متفاوت یعنی حکم اعدام. اما پشت پرده گروه‌های کوچیک فکری و اعتقادی مشغول حرکت‌های زیرزمینی بودن. حسن صباح برخلاف تصویر افسانه‌ای که بعدها ازش به وجود اومد، نه جادوگر بود نه یه دیوونه. اون یه استراتژیست سیاسی بود که سالها توی ری، نیشابور و اصفهان درس خونده بود. با فقها، سخنرانای بزرگ، ریاضیدانها و حتی با دستگاه اداری سلجوقیان هم تماس داشت. اون چیزی رو فهمیده بود که کمتر کسی اون زمان میفهمید: قدرت واقعی نه توی شمشیر بلکه توی ایدئولوژی و اطلاعاته. و وقتی وارد دعوت اسماعیلی شد، هدفش دولت سازی بود نه فرقه سازی. سال 483 هجری حسن صباح با چند ده نفر وارد قلعه‌ای میشه که بعدها به یکی از نمادهای امنیتی تاریخ تبدیل شد: قلعه علموت. قلعه‌ای بر فراز کوه با یه موقعیت استراتژیک، قابل دفاع و مهمتر از همه قابل تبدیل شدن به مقر مرکزی یه شبکه امنیتی. اینجا جایی بود که سازمان شروع شد. برای اولین بار حسن صباح سازمانی ساخت که به شکل سلولی کار میکرد. یعنی چی؟ هر گروه فقط رهبر خودش رو میشناخت. اطلاعات به صورت لایه لایه منتقل میشدن، هیچ کس به کل سیستم دسترسی نداشت و اگر یه حلقه لو میرفت بقیه حلقه ها سالم میموندن. دقیقاً همون چیزی که امروز توی سرویس های امنیتی و چریکی مدرن هم استفاده میشه. اما فرض کنید زمانی که پیام ها با اسب و پیک منتقل میشدن، نزاریان شبکه‌ای داشتن که از خراسان تا شام پیام ها رو توی چند روز جابجا میکرد. راه ها امن نبود، اما اونا خونه های امن داشتن. مسیرها رمزگذاری شده بود. هر پیک میدونست که پیام رو فقط باید به چه کسی تحویل بده. این شبکه اونقدر دقیق بود که مورخان میگن اگر سلطان سلجوقی در ری تصمیمی میگرفت، حسن صباح همان روز یا روز بعد از آن با خبر میشد. اما نفوذ اسماعیلی توی شهرها هم عجیب غریب بود. فداییان گاهی سالها توی یه شهر زندگی میکردن، ازدواج میکردن، کار میکردن و به مسجد میرفتن و از دل مردم اطلاعات میگرفتن. اونا جاسوسای کلاسیک بودن، نه فقط چند تا قاتل ساده. گاهی هم مأموریتشون فقط این بود: شناختن شخصیت هدف، دشمناش، عادتاش، مسیر رفت و آمد و میزان محافظتش. تا اینجا همه چیز داره شبیه یه سازمان اطلاعاتی قرن 20 و حتی 21 میشه. اما اونا واقعا قاتل حرفه‌ای بودن؟ نه. واقعیت خیلی پیچیده تر و هوشمندانه تره. فدایا یه نیروی اطلاعاتی عملیاتی بودن. آموزششون هم خیلی گسترده بود، از شناخت چهره ها و نقاب ها تا شیوه نزدیک شدن بدون جلب توجه، تغییر لهجه، بازیگری، راه رفتن توی جمعیت، استفاده از محیط برای استتار، اسلحه های کوچیک و حتی تحلیل روانشناسی سوژه. یه فدایی اساساً یه مأمور اطلاعاتی با صلاحیت عملیات نهایی بود.
اما هدف ترورها همیشه مرگ نبوده. گاهی هدف فقط یه پیام بود. مثلا یه سردار سلجوقی از خواب بیدار میشه و یه خنجر بدون خون کنار بالش میبینه، یا یه وزیر در حال وضو گرفتن و یهو یه سکه توی آب میفته. اینا هشدارهای کنترل شده بودن. پیامشون هم خیلی ساده بود: ما میتونیم ولی هنوز نخواستیم. این قدرتی بود که ارتشای بزرگم نمیتونستن ایجاد کنن. اما فدایی‌ها چرا می‌جنگیدن؟ نه پول، نه شهرت، نه وعده‌های تخیلی. مهمترین سلاح اسماعیلیه همیشه ایمان و ایدئولوژی بود. فدایی باور داشت که مرگش بخشی از یک پروژه بزرگتره. همین عنصر باور کارای اونا رو چند برابر می‌کرد. نظاریا اولین گروهی بودن که ترور هدفمند رو حتی قبل از اینکه مفهومش اختراع بشه به عنوان یه ابزار سیاسی استراتژیک استفاده کردن. اون زمان خیلی از ترورها توی جهان از 3 چیز نشأت می‌گرفت: یا از سر کینه بود، یا یه رقابت خانوادگی وجود داشت، یا پای یه اختلاف مالی وسط بود. اما اسماعیلی این کار رو یه عملیات حساب شده میدونستن و کاملا حساب شده انجامش میدادن. قوانین داخلیشون میگفت فقط مقامات عالی رتبه هدفن. هر عملیات باید تأثیر مستقیم سیاسی داشته باشه. ترور نباید جمعی باشه. عملیات باید در معرض دید انجام بشه تا پیام منتقل بشه و غیر قابل انکار باشه. اونا حتی مفهوم هزینه فایده سیاسی رو به شکل خیلی ابتدایی محاسبه میکردن. یعنی حساب کتاب میکردن ببینن مثلا ترور این شخص ارزشش رو داره، ما رو میتونه به اون نتیجه‌ای که میخوایم برسونه یا نه. اگر جواب نبود ترور منتفی میشد، اما اگر بله بود اون ترور قطعاً انجام میشد. حسن صباح میدون جنگ رو 3 لایه طراحی کرده بود: جنگ نظامی یعنی دفاع از قلعه ها، جنگ اطلاعاتی، نفوذ توی دستگاه سلجوقی، و البته جنگ روانی یعنی ایجاد ترس، بی‌اعتمادی و فشار روانی روی تصمیم گیران. سلجوقی‌ها در ظاهر قدرت نظامی داشتن، اما اسماعیلی‌ها روی ذهن تصمیم گیرا تاثیرگذاری می‌کردن. توی خیلی از دوره‌ها یه وزیر یا سردار فقط با شنیدن اسم فدایی‌ها تصمیمشو تغییر میداد. این همون قدرت روانیه که هیچ شمشیری نداره. چرا بهشون حشاشین میگفتن؟ در مورد این موضوع قبلا توی ویدیوی دیگه‌ای توی کانال کتیبه صحبت کردیم، اما بذارید یه بار دیگه بهش بپردازیم. خیلی از منابع غربی و عربی از قرنها بعد از دوره نظاری‌ها شروع به انتشار این داستان کردن که فدایی‌ها قبل از عملیات حشیش مصرف می‌کردن، اما هیچ سند معتبری اینو تایید نمی‌کنه. این اتهام توسط دشمنان ساخته شد تا اونا رو دیوانه یا گمراه نشون بده. در واقع این یه جنگ تبلیغاتی بود. حتی توی بعضی داستان‌های صلیبی حشاشین رو با افسانه‌های شرقی ترکیب کردن تا داستانشون جذاب‌تر هم بشه. ولی توی عمل اسماعیلی فوق‌العاده منظم، مذهبی و اهل ریاضت بودن. چیزی که گفته شده بیشتر شبیه یه برچسب امنیتی برای مشروع کردن جنگ علیه اوناست. حسن صباح حدود 34 سال از داخل علموت سازمانش رو مدیریت کرد. شبکه‌ای هم که ساخت بعد از مرگش هم پابرجا موند، اما توی قرن 7 دشمنی ظهور کرد که هیچ کدوم از قوانین بازی قبلی رو قبول نداشت: مغول‌ها. اونا نه به پیام‌های روانی اهمیت میدادن، نه به ترس وزیرا، نه به نفوذ جاسوسا. منطقشون هم خیلی ساده بود: هر جا مقاومت باشه نابودش میکنیم. توی سال 654 قمری هلاکوخان با سپاه سنگینش اومد و بیشتر قلعه ها رو با محاصره های طولانی نابود کرد. دستورش هم ساده بود: هیچ چیزی نباید بمونه. اما این فقط پایان فیزیکی سازمان بود، نه میراثش. البته اروپایی‌ها توی جنگ‌های صلیبی هم مستقیم با حشاشین برخورد کردن. اونا مات و مبهوت روش‌های اونا شدن: سکوت، نفوذ، عملیات تک نفره، پیام‌های رمزگونه و دقت در هدفگیری. توی غرب اسم اساسین یا قاتل از همین برخوردها شکل گرفت. جالب‌تر از همه این ماجراها این که بعدها محققای نظامی، سرویس‌های امنیتی و حتی
گروه‌های چریکی قرن 20 توی آثارشون به مدل سازمانی اسماعیلیان اشاره کردن و نظاریان هم اولین هایی بودن که نشون دادن برای تغییر تاریخ همیشه نیاز به یه ارتش بزرگ نیست. گاهی یه شبکه کوچیک ولی بسیار دقیق کافیه. اگه حسن صباح امروز زنده بود احتمالاً رئیس یه سرویس امنیتی مدرن میشد، چون ساختار سلولی اختراع کرد، خونه‌های امن ساخت، عملیات روانی رو سیستماتیک کرد، نفوذ هدفمند انجام داد، فدایی رو به عنوان مأمور چند مهارته تربیت کرد و مهمتر از همه جنگ رو از میدون نبرد به داخل ذهن انسان‌ها منتقل کرد. اینا نشونه‌های یه سازمان اطلاعاتی واقعی هستند، سازمانی که 900 سال پیش شکل گرفت، اما تاکتیکاش هنوز توی جهان امروزی قابل مطالعه است.